صحنه نادر در افغانستان. ای کافه قهوه‌خانه مانند بس تربک امریکایی را چند هفته پیش در کابل باز کردند. با پیشنهاد اینترنت رایگان، ای کافه عمدتاً جوانان را به خود می‌کشد. میزاجانی را که نرگس عزیز شاهی در پیشان است. سه هدف عمده که ما به خاطر ای کافه دلیل شد ما باز بکنم، اولش خو رواج ساختن قهوه به افغانستان. ما و شما قهوه را درست نمیشناسیم و با طعم درست اصلی قهوه آشنا نیستیم. با فوایدی که قهوه داره آشنا نیستیم. من خواستم این را رواج بسازم. مشتری دیگر نبی مصداق مشاور رئیس جمهور اشرف غنی است. باز کردن قهوه‌خانه در افغانستان را کار خوب می شمارد. این یک آغاز خوب است. تجارتی پردرآمد است، زیرا جوانان اینجا برای خواندن کتاب و تبادل افکار می آیند. من باور دارم که قهوه‌خانه های نو باز می شوند. فریده بدخشی از آن جوانان افغان است که اینجا مهمان می شود. اینجا یک بر علاوه از اینکه فضای مناسب برای نشستن دارم، ما بعضا با اینجا میایم کنار هم میشینیم، در مورد برنامه‌های ما تصمیم میگیریم و بعضی برنامه‌های ادبی و فرهنگی که داره مثل شعرخوانی. رواج فروش قهوه در افغانستان وقت میخواهد، زیرا اکثر مردم مثل این زنان در طربخانه در هرات بیشتر بر رقیب قهوه یعنی چای برتری میدهند. بر اساس آمار سال 2012 افغانستان بزرگترین استعمال کننده چای در جهان بوده است. مردم در اینجا در سال 1500 پیاله چای می نوشیدند. اما در کابل این اندیشه وجود دارد که ممکن است قهوه‌خانه ها تعداد بیشتری زنان را به خود بکشند و نه فقط برای قهوه نوشی. خیلی خوش هستم که در شهر کابل همچون کافی‌های مثل ای کافه جور شده دیگه. اینجا یک جای خیلی خوبی است که خانم‌ها زیادتر میتونن بیان در شهر کابل یا عموما در افغانستان. زیاد جاها برای خانم‌ها اصلا نیست. مشتریان ای کافه هم امیدوارند که در کابل قهوه‌خانه‌های بیشتر پیدا شوند.